بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره واید پوینتر میخوانیم که یکی از نوع از پوینتر می باشد. در عموم ما واید را به خاطر استفاده می کردیم که هیچ یک دیتا تایپ آن برای ما معلوم نباشد. میخوانیم که اینجا چی میگوید. In C programming, a void pointer is a pointer that has no specific data type associated with it. It is used to hold the address of any data type. ما میتوانیم توسط end, character, double و غیره و غیره ما استفاده کنیم. It is used and its usage is commonly seen in functions that deal with memory allocation and deallocation. خب ما memory allocation و deallocation را خواندیم و در فانکشن هم ما میخوانیم در ویدیوی آینده. One of the key uses of a void pointer is to allocate. خب موضوع ما از اینجا شروع می شود. Void pointer is to allocate memory for a block of data without specifying the data type at the time of allocation. ما در وقت allocation وقتی ما یک allocation میگیریم ما برای ما معلوم نمی باشد که این دیتا از چی نوع دیتا می باشد و یا ما باید چی نوع دیتا داشته باشیم. پس هر نوع دیتا باشد در واید از آن استفاده می شود. به همین ترتیب ما چی می کنیم؟ واید را استفاده می کنیم تا بتوانیم هر یک ادرس دیگه یک پوینتر باشد و یا یک فانکشن باشد و یا هم یک دیگه وریبل ساده باشد، استاتیک البته، ما آن را جابجا کنیم. پس در این صورت ما می توانیم از واید استفاده کنیم. میریم به IDE و یک مثال در آن کار میکنیم. در اینجا بازم ما میاییم از هش اینکلود استفاده میکنیم و بعد از هش اینکلود از stdio استفاده میکنیم و مستقیم از فانکشن مین و از همه اول ما چی میکنیم؟ انت یک قیمت را میگیریم، مثلا نمبر، و مساوی میدیم به 29 و بعد از آن ما یک دیگه انتیجر میگیریم و یا فقط همین یکی درست می باشد. اینجا ما میاییم از واید استفاده میکنیم، واید و پوینتر استفاده میکنیم. واید پوینتر نوشته میکنیم واید وریبل و حالی واید با واید وریبل ما میگیریم ادرس نمبر را معرفی میکنیم و در اینجا ما دوباره میگیریم هرچی که داشته باشیم در این پوینتر ما آن را میگیریم، تایپ کاستینگ میکنیم و با اند تغییر میدیم. پس ما میگیریم مثلا هرچی اسم داشته باشیم پوینتر ptr مساوی به end. اینجا ما تایپ کاستینگ گرفتیم و در اینجا چی کردیم؟ همین واید وریبل را نوشته کردیم. میاییم پرینت میکنیم printf و نوشته میکنیم integer value is چی می باشد؟ ptr. خب باید ptr را ما در اینجا نوشته کنیم، اینجا %d و بعد از کامل البته در اخیر هم اختتامیه. ما میگیریم بعد از کنترل اس کد خود را رن میکنیم. باید برای ما 29 بعد از ساختن یک سی فایل پرینت کند و میبینیم که برای ما پرینت کرد. این بود درس امروزی که ما واید را خواندیم و دیدیم که چه قسم ما دوباره واید را به یک دیگه فرمت تبدیل کرده میتوانیم تا بتوانیم در کد خود از آن به راحتی استفاده کنیم. پس تا بعد، خدا نگهدار.